راجع به روش‌های ترانسفر لرنینگ و دیپ لرنینگ صحبت می‌کنم و اپلیکیشنش تو کار تو تز ارشد و دکترای خودم که توابندی سیگنال‌های مغزی با استفاده از ترانسفر لرنینگ و دیپ لرنینگ و میگم که چرا برای مهمه اصلا از این روش‌ها استفاده کنیم. یک نمودار دادم که یه سری از تصاویر و مطالب از وبسایت این اپلیکیشن باشه شده. من راجع به اینکه اصلا سیگنال مغزی چیه و چرا ما باید توابندشون کنیم صحبت می‌کنم. راجع به بیسیس ریویو خیلی مختصر راجع به ماشین لرنینگ می‌دم، بعد میرم روی ترانسفر لرنینگ و بعد دیپ لرنینگ. خب مسئله برین سیگنال کلاسیفیکیشن که یه اسمش بهش میگن برین کدینگ اینه که من یه تحلیلی اعمال می‌کنم به سابجکت، به فرض سابجکت میگم به تصویر یه ایمیج نگاه کن و خب تو مغزش یه سری اتفاقات میفته و وقتی سیگنال مغزی ریکورد میشه هدف اینه که ما بفهمیم که چه اتفاقی افتاده، یعنی سیگنال دیکود شده رو ما یعنی سیگنالی که اینکد شده رو ما باید دیکود کنیم تا بفهمیم که این تحلیلی که اعمال شده برای چیه. حالا مسئله دیکود کردن سیگنال مغزی یا توابندشون مسئله خیلی مهمیه، اما تو مسئله اکراس سابجکت اصولاً سیگنال های بیولوژیکی سیگنال های مختص به سابجکت هستن، یعنی سیگنال مغزی من با سیگنال مغزی شما خیلی با هم دیگه فرق میکنن و دستگاه BCI یعنی برین کامپیوتر اینترفیسی که ساخته میشه، مثلا دستگاهی که برای استیون هاکینگ ساخته شده رو سر من اصلاً اون کار نمیکنه چون سیگنال مغزی من با سیگنال مغزی من خیلی فرق میکنه. پس مدل هایی که طراحی میشه اگه تو مقالات نگاه کنید اصولاً میگن که برای اون پیشنت طراحی شده و برای اون سابجکت. خب این خیلی عیب بزرگیه، چرا؟ چون من باید هر سابجکتی که بیاد یه عالم دیتا ریکورد بشه، یه پزشک بردارم بیارم و بگم اینا رو لیبل بزنم. فرض کنید یه نفر سر داره، من یه عالم دیتا از یه عالم سرعی دارم، یه آدم جدید که وارد سیستم من میشه، من نمیتونم اون رو اعمال کنم چون سیگنال مغزشون با هم دیگه فرق میکنه و نیازه که حالا من یه عالم از اون بنده خدایی که سر داره بگم هی بیا هاسپیتال، هی به پزشک پول بدم، پزشک بیا سیگنال منو لیبل بزن، بگو کجاش سرعه، کجاش اسپایکه، کجاش فلانه و خب خیلی تایم کانسیومینگه، اکسپنسیوه. کاری که آیدیایی که وجود داره چیه؟ اینه که من دیتا از یه عالم آدم دارم یه عالم دیتای لیبل دار از یه عالم سابجکت دیگه دارم، بیام یه کاری کنم که بتونم از اونها استفاده کنم برای سابجکت جدیدم که وارد سیستم من میشه. اما مسئله که وجود داره اینه که اینتر سابجکت وریبیلیتی وجود داره، یعنی همون تفاوت بین سیگنال‌های مغزی که وجود داره. یک فرض اولیه تو روش‌های ماشین لرنینگ وجود داره، حالا بعدا نشون میدم، اینه که دیتاها و اصولاً گفته نمیشه تو ماشین لرنینگ اینه که دیتاها از یک دیستریبیوشن اومده باشه و اگه از دیستریبیوشن‌هاشون متفاوت باشه روش‌های مرسوم ماشین لرنینگ کار نمی‌کنه. خب پس ما نمیتونیم از دیتاهای لیبل که برای سابجکت‌های دیگه داریم بیایم استفاده کنیم تو سابجکت جدیدی وارد حالا دیتا ست من میشه. روش‌های ترانسفر لرنینگ و دیپ لرنینگ به این مسئله تست دیکودینگ چی هست؟ به فرض مثلا مسابقه من تز ارشدم تو مسابقه کلیل 2014 بوده. تو این مسابقه به افراد دو تا تصویر نشون داده می‌شده، تصویر چهره و تصویر به هم ریخته چهره. از ایمیج فرض کنید افکت دو بعدی می‌گرفتن و اینا تصویر به هم می‌ریختن. اصولا مثلا گفته میشه وقتی شما تصویر ایمیج انسان می‌بینید و مثلا خونه، اینا در دو نقطه جدا از مغز دیکود میشن. اما این تصویر چهره و تصویر به هم ریخته از چهره تصاویر شبیه همدیگه هستن و در یک نقطه از مغز دیکود میشن. ما تصویرمون این بود که تشخیص بدیم که طرف به چهره نگاه می‌کرده یا تصویر به هم ریخته از چهره نگاه می‌کرده. خیلی دیتا ستمون چالنجینگ بود، یعنی خیلی خوب کار نمی‌کنه. حالا گفتم دیستریبیوشنش متفاوته. فرض کنید که من رنگ بنفش و سبز برای سابجکته،
دیتا ست مثلا فرض کنید که کلاس 1 اینجا کلاس 2 و این هم برای سابجکت دیگه است. کلاسیفایری که برای ترین میشه اینه دیگه، درسته؟ من اگه اینو بکشم می‌بینید که این برای این خوب کار نمی‌کنه. یه شماتیک می‌خوام نشون بدم که دیستریبیوشن ها متفاوت باشه چرا خوب کار می‌کنه. با روش‌های ترانسفر لرنینگ حالا ما میایم چیکار می‌کنیم؟ سعی می‌کنیم دیستریبیوشن ها رو شبیه هم دیگه کنیم که بتونه کلاسیفایر خوب کار کنه. کلاسیفایری که برای این دیتا ها ترین شده روی این دیتا ها خوب کار کنه. خب حالا برم سراغ ماشین لرنینگ برای ریویو خیلی مختصر از ماشین لرنینگ رو کسب گفتم که اصلا چرا می‌خوایم سیگنال ها رو یعنی بیس کار خودم گفتم که تعامل سیگنال مغزی. حالا ماشین لرنینگ اصلا چیه؟ ماشین لرنینگ که شما به کامپیوتر این توانایی رو بدید که بتونه مثل آدم یعنی نالجی داشت یاد بگیره که بتونه تسکایی که سخت‌تر خودش انجام بده. فرمولیشنش چیه؟ اینه که شما یه سری دیتا ترینینگ دارید. هدف اینه که با استفاده از دیتا ترینینگ تابعتون رو پیدا کنید و اون تابع باید روی دیتاهای تستتون هم خوب کار کنید. حالا خیلی بیسیک بخوام بگم که اصلا دیتا ترینینگ چیه، دیتا تست چیه. شما فرض کنید یه فرد سریعی دارید و سیگنال مغزش رو دیکود می‌کنید این سیگنالتون و پزشک میگه که آقا این سر نداره و یک بار دیگه دیکود مثلا دیکود میشه دیتا ها اینجوریه و میگه آقا این سر داره و الی آخر. به اینا ما میگیم وای آی و اینا ایکس آی هستن، یعنی اینا این هر دو ایکس 1 ایکس 2 و الی آخر اینا ایکس همون هستن و اینا وای همون. لیبل اینه که حالا سادش میگیم ما میگم که پزشک اومده برای من مشخص کرده که این سیگنال های سریع هست یا سریع نیست و دیتا تست هم اینه که حالا از دوباره یه سیگنال جدید میاد. هدف اینه که من اینا رو بدم به یه افی تعیین کنم. وقتی این اف رو دست آوردم حالا سیگنال جدید هم بدم به این افه و این بگه آقا لیبل تو چیه؟ یا صفره یا یکی. یعنی به من بگه که آقا این دیتا سریع هستش یا دیتا نمی‌سریع. گفتم مسئله که خیلی مهمه اینه که دیتا تست و دیتا ترینینگ از یک دیستریبیوشن اومده باشه، دیستریبیوشنشون یکی باشه. و اصولا فرض میکنم که IIT هم هست. خب حالا من چجوری این نتر رو پیدا کنم؟ باید یه سری فرضیات خودم انجام بدم. اینه که یک لاس فانکشنی تعریف کنم که بر روی دیتا هم بگم که آقا لاس رو بیا مینیمم. حالا لاس فانکشن هم میتونم مین اسکوئر ارور تعریف کنم، میتونم سیگمایی تعریف کنم یا حالا برش بزنم. خلاصه که من هدفم توی این کار اینه اف رو چجوری پیدا میکنم اینه که یه لاس فانکشن که به اف و ایکس آی و وای آی بستگی داره رو بیام مینیمم کنم. ماشین لرنینگ دیتا اکسترکت میشه، مدل ساخته میشه و من سعی میکنم این مدل رو آپتیمایز کنم که روی دیتاهای تستم هم خیلی خوب کار کنم. گاهی لازمه که این دیتاها رو شما ببرید توی فضای دیگه‌ای. این دیتا تو فضای خودشون خوب کار نمی‌کنن. مثلا یه فیچری در بیارید که فرق کنه با این. به فرض اگه اینا سیگنال مغزیه و داره فعالیت الکتریکی مغز نشون میده دیگه. شما اینو ببرید تو فضای تایم فرکانسی، ببرید تو فضای مثلا FFT و یه فیچرایی ازش در این فیچر یاد دادن خودش خیلی مسئله مهمیه. خودش اصلا یه حوزه جدید رو میسازه به نام رپرزنتیشن لرنینگ که دیپ لرنینگ خودش زیر مجموعه رپرزنتیشن لرنینگ، رپرزنتیشن لرنینگ زیر مجموعه ماشین لرنینگ، ماشین لرنینگ زیر مجموعه آرتفیشال اینتلیجنس. روش ساده ماشین لرنینگ اولش لینیر ریگرشن. لینیر ریگرشن چی میگه؟ میگه تو این افتو بیا فرض کن که یه تابعی میخواد فیت کنید روی دیتاها که خطی هم. شکلش هم اینجوری تعریف میکنه که دل ترانسپوز ایکس و هدف هم اینه که لاس فانکشن هم مین اسکوئر ارور تعریف میکنه. میگه من سعی میکنم که اون تابع لاس فانکشن که پردیکشن هم FW که چیزی که من دارم پردیکت میکنم
من های چیزی که گرانچوس منه. دیابیل رو چکار کنم؟ مینیمم. یعنی این تا جایی که میتونی روی این فیت بشه. و خب لاس فانکشن اگه حالا بخوایم از حالت سامیشن در بریم حالت ماتریسی بنویسیم که به صورت نورم دو تعریف میشه. شماتیکش چیه؟ شماتیکش اینه که حالا شما یه ایکسی داری ضرب در یک دبلیوی میشه و باید تشکیل میده. حالا چجوری دبلیو؟ هدف اینه که دبلیو رو پیدا کنم که یک فیت بشه دیگه. مثلا هست دبلیو ترانسپوز ایکس و خب با کارهای جبری یعنی این کلاس فرم داره اپتیمیزیشنش به این صورتی که حالا شما این مقدار استرانسپوز میکنید و سعی میکنید که دبلیو رو در بیارید، یعنی فرم بسته داره جبر بزنید توی لینیر ریگریشن به شرطی که البته ایکس مکس بزنید. حالا این تابعه رو ما تعریف کردیم چی دبلیو ترانسپوز ایکس. حالا میتونه یه ترم بایاس هم داشته باشه دیگه، هیچ فرقی نمیکنه. وقتی ترم بایاس حالا اضافه کنیم دبلیو پرایم رو میتونیم دبلیو علاوه بایاس و ایکس پرایم و ایکس رو یک تعریف کنیم. دوباره همون حالت لینیر ریگریشن بدون حالت بایاس روش ست میکنیم. حالا این افر رو در حالت کلی چجوری تعیین کنیم؟ با روش‌های ماکسیموم لالیتود تعریف می‌کنم و می‌خوایم ماکسیموم لالیتود رو ماکسیمایز کنیم. فرض می‌کنم که دیتاها از یک دیستریبیوشن می‌خوایم باشن. یعنی من باید فرضمو انجام بدم که دیتاها از یعنی نوع دیستریبیوشن رو باید تعیین کنم. فرض می‌کنم که حالا یک سری دیتا دارم که حالا مثلا اینجوری باشن. فرض می‌کنم که اینا از توزیع گوسی اومده باشن. یعنی پارامترشون اگه حالت مثلا نیو و سیگما خواهد درسته؟ و این میشه تتای من. اینجا که میگه من میخوام تتا رو طوری انتخاب کنم که این تابع گوسی من رو اینا درست فیت بشه. یعنی خودم فرض میکنم که حالا این از توزیع گوسی اومدم، حالا میخوام توزیع گوسی رو به صورت درست کنم که کامل رو دیتا ما فیت بشه. پس هدف مثلا از این تتات حالا تو این مثال که دادم اینه که من میانگین و کوواریانس این دیتا ها رو درست تشخیص کنم و میام لالیتود هم ماکسیمایز میکنم. گفتم فرض میکنم که دیتا ها آیدی باشن، پس رو همه دیتا ها اگه بخوام بزنم باید یه ضرب همه دیستریبیوشن ها رو در نظر بگیرم، یعنی استقلال. اصولا وقتی اینا رو ضرب میکنید تو هم خیلی سخت میشه اپتیمایز کردنشون. میگم ما میگیم از لوگ لالیتود استفاده کنیم و اینو ماکسیمایز کنیم به جایی که خود لالیتود رو بخوایم ماکسیمایز کنیم. خب چرا؟ چون ضرب میشه حالا لوگ بگیرن اینا به علاوه میشه و اپتیمایز کردنش راحت تره. حالا من قراره اینو اپتیمایز کنم. لاس فانکشن هم میشه عکس لالیتود دیگه، یعنی لاس فانکشن هم من توی لوگ این تعریف میکنم که بخوام اینو مینیمم کنم. اگه قرار بود خود لالیتود رو در نظر بگیرم بعد یک به روی فلان رو مینیمایز میکردم، دوباره لوگ اینجا خوبه که منفی میشه دیگه، کسره با یه علامت منفی جلو باشه. حالا فرض کنید دیتا ست هم این شکلیه، خیلی خوشگل و جدای پذیر و فلان و اینو میخوام با لینیر ریگریشن یا نودش این برای کلاس یکه که لیبلش به فرض یک هستش، این برای لیبلش یک. اون خطری که فیت میکنم اینه که من میگم که وقتی مثبت شد بگو لیبلت یکه و وقتی منفی شد بگو لیبلت سه. یعنی پردیکشن من تابع استپه قبله، چون افو که بدم بر اساس اون میگم اگه این مثبت شد بگو که یکه، وقتی منفی شد بگو که صفر. اما اپتیمایز کردن تابع استپ سخته. یعنی لاس فانکشن هم اگه بخوام بگم
استپ اگه مساوی اون پلان نبود اینا داستان. پس میگم چیکار کنم؟ فرض میکنم که حالا صفر و یکش رو ایگنور میکنم، میگم که بیا رگرشن بزن به جای اینکه حالا کلاسیفیکیشن بزن. اما لینیر رگرشن نشون میده، حالا اگه تا به اون لیست سوپریر در نظر بگیرم، نشون میده که وقتی اوتلایر میاد خوب کار نمیکنه. فرض کنید یک دیتا ستی دارید این شکلیه و شما لینیر رگرشن کردید و درست تحلیل کردید. یه سری اوتلایر اونجا اضافه کردیم دیگه نمیبینید این چیزیه که باید میشده سبزه و قرمزه چیزیه که حالا ما مثلا با لینیر رگرشن تشخیص میدیم. دیده میشه که دیگه قرمزه رو سبزه خوب فیت نمیشه و وقتی اوتلایر میاد دیگه اکوریسی من اکوریسی خوبی نیست، یه سری دیتا ها میسلیده میشن. در میگرده به همون لاس فانکشنی که در نظر گرفتم، گفتم استپ سخته، بیام مین اسکوئر رو در نظر بگیرم. به جایی که حالا مین اسکوئر رو در نظر بگیرم و تا به یه چیزی بین، یعنی نه خطر رو در نظر بگیرم نه تابع استپ رو در نظر بگیرم، یه چیزی وسط این دوتا رو در نظر که تابع سیگمویی رو در نظر میبینید که یک هم به خطه نزدیک سره هم به استپ نزدیک سره. خب پس فرض میکنم که حالا fx من به جای اینکه این باشه fx من هست سیگموید w ترانسپوز x، حالا یک به وجود علاوه دو به منظور w ترانسپوز x. لاس فانکشن هم اینجوری تعریف. حالا میتونیم بر اساس پروبابیلیتی هم نگاه کنیم که اگه لیبل کلاس یک بود این به این صورت تعریف میشه و اگه لیبل کلاس صفر بود یکی منهای پی وای به شرط x، وای مساوی یک به شرط x. وقتی که تابع لاس فانکشن تعریف دادم میره خودش یک کلاسیفایر جدید میشه به نام لاجستیک رگرشن که لاجستیک رگرشن تابع لاس فانکشنش هم اگه پروبابیلیتی نگاه کنیم میشه. کلاس فرم نداره، شما اینو باید با گرادینت دیسنت آپتیمایز کنید. حالا این اصلا خود گرادینت دیسنت خوبه یا نه. پرسپترون چیه؟ پرسپترون میگه که فرض کن حالا دیتا ها به جای اینکه کلاس 0 و 1 باشن کلاس منفی 1 و مثبت 1 باشه. یعنی تابع به جای اینکه استپ باشه تابع سان باشه. و هدف دوباره اینه که ارور کلاسیفیکیشن هم رو مینیمایز کنم. پرسپترون از شکل از نورون گرفته شده، حالا جلوتر وقتی میزیم بوده پرسپترون صحبت میکنم. یه سری تابع ورودی وزدهی میشن، سامنجین گرفته میشه، میره تو تابع ساین و آوتپوت اون استقرار میشه. پرسپترون آنلاین داره، بخش داره آنلاینی که دونه دونه نقطه وارد میشه و بچه میگه یه سری دیتا وارد میشه. اما گفتم از روش گرادینت دیسنت باید استفاده کنن، اما روش گرادینت دیسنت اینه که تو همه دیتا رو به من بده و من اینو هی سعی میکنم گرادیان بگیرم و اینو درست کنم. اما خیلی وقت میگیره. اومدیم و این رفت اینو گرادیان گرفت و فهمید آقا این ضرایب درست نیستن. کل دیتا هم فرض کن زیاده و خیلی وقت میبره دیگه. فرض کن پس خوب نیست. استوکاستیک گرادینت دیسنت معرف مشترک استوکاستیک گرادینت دیسنت میگه چی؟ میگه که به جای اینکه تو کل دیتا رو به من بدی، هر تایمی که دیتا میاد تو دیتا رو به من بده، من گرادیان میگیرم، پارامترها رو اپتیمایز میکنم، رولا رو تغییر میکنم، یعنی آپدیت میکنم. اما خود این استوکاستیک گرادینت دیسنت هم فرض کن هی تایم بیاد و اینا خیلی کانسیستنت نیستش، یعنی خیلی ممکنه تو دیتا هاتون درست نباشه و این تغییر کنه. راهکار چیه؟ راهکار اینه که مینی بچی در نظر بگیرید، نه کل دیتا رو بدید نه دونه دونه حالا دیتا بدید. میگه آقا به جای اینکه حالا همه دیتا رو بدید یه بخشی از دیتا رو من بده
و من گرادیان رو حساب کنم، دیتا ها رو پارامترها رو، حالا پارامترها هم وزن‌های فرضاً پرسپتور باشن، وزن‌ها رو آپدیت می‌کنم، دوباره یه سری دیتا دیگه من میده، هی رول رو تغییر میدم. اصولاً هم سایز بچه‌مون رو مثلا 128 نمی‌زنه. پس راجع به لاس فانکشن صحبت کردیم که خیلی پارامتر مهمیه توی مثلا لینیر ریگرشن، لیست اسکوئر ارور رو در نظر گرفتیم، تو لاجستیک ریگرشن کراس آنتروپی و تو پرسپترون هم که تابع ساین بود. گفتیم روش جنرال اینه که ماکسیموم لایتلیهود رو ماکسیمایز کنیم که توی پرسپترون توی L2 انگار نورمال دیستریبیوشن رو داریم به دست میاریم و توی لاجستیک ریگرشن سیگمویده. اپتیمیزیشن هم گفتیم توی لینیر ریگرشن کلوز فورم داره، توی لاجستیک ریگرشن که از گرادیانت دیسنت استفاده می‌کنیم، توی پرسپترون هم از اسکوئر گرادیانت دیسنت استفاده می‌کنیم. خب از لینیر ها عبور کنیم به اسم SVM. SVM چی میخواد بگه؟ SVM میگه که من اگه یه سری دیتا داشته باشم اینا فرض کنید یک کلاس باشن، اینا هم یک کلاس. کلاسیفیکیشن من چی میتونه باشه؟ کلاسیفیکیشن من این میتونه باشه، این هم میتونه باشه. اما فرض کنید یه دیتا جدیدی بیاد، من فرض کنید این رو انتخاب میکنم کلاسیفایر باشه. یه دیتا جدیدی بیاد اینجا و من نمیتونم لیبلش چیه. این میاد یک کلاس دایره است دیگه، در حالی که کلاس ضربدره به این نزدیک‌تره. یا مثلا فرض کنید که اینو انتخاب کنم کلاسیفیکیشنم و یه چیزی بیاد اینجا و این میگه حالا این ضربدره چون این برخط. SVM میگه که من میام یه خطی رو در نظر بگیرم که از دو کلاس بیشترین مارژین رو داشته باشه و سعی میکنه که اون فاصله رو و فاصلهش من مساوی باشه و میاد اون فاصله رو ماکسیمایز کنه. فاصله اگه من خطام اونجوری در دور تعریف کنم در ترانسپوز در روی بایاسی، فاصلهش میشه 2/روی نرم دبی. ماکسیمایز کردن این سخته چون دبی تو مخرجه، دوباره اینو میایم مینیمم میکنیم، یعنی اینو معکوس میکنیم و مینیمم میشه. لاس فانکشن هم یعنی اینجوری تعریف. هدف اینه که حالا دبی رو پیدا کنم دیگه، خطم با دبی و بی تعریف میشه دیگه. که اینو با لاگرانژیان حل میکنن. تو لاگرانژیان علاوه بر اینکه اینو در نظر میگیرن، ترم ارور هم در نظر میگیرن که اگه اشتباه کلاسیفای شد اینو در نظر میگیرن. خب کرنل حالا چیه؟ تو روش اسکیم خیلی میشنن اسم کرنل رو. کرنل چی میگه؟ میگه همه دیتایی که تو دارم به من نشون دادی همه خطی جدای پذیر بودن. ببینید خیلی خوشگل دیتاها یا مثلا اینجا دیتاها خیلی شیک و ترس‌آمیز از هم دیگه جدا میشن. اما فرض کنید دیتاهاتون دیگه خطی جدای پذیر نیست و این شکلی باشه تو فضای دو بعدی، یعنی دیتاهامون دو بعدی باشن، این درست کلاسیفای نمیشه با روش‌های مثلا لینیر ریگرشن و لاجستیک ریگرشن هست. میگه تو اینا باید ببر توی فضایی که اینا خط جدایی پذیر باشه. این کار با کرنل انجام میده. اینا رو به جای اینکه تو فضای دو بعدی من کلاسیفای کنم میبرم توی یه دایمنشن بالاتر. حالا به فرض توی این مثال ساده برای ما بتونیم نشون بدیم بردیم تو فضای سه بعدی. وقتی با یه کرنلی برمی‌داریم یه مپینگ دیگه در واقع. از فضای دو بعدی بردیم تو فضای سه بعدی و اینا خطی جدایی پذیر شدن و من اونجا میام حالا الگوریتم که خیلی ساده است و لینیره میزنم. این مپینگ‌ها خیلی حالا برامون حالا سوال پیش میاد که چجوری حالا این مپینگ رو من پیدا کنم، داستان داره و فلان. خود مپینگ برای من مهم نیست، مهم برای من تابع کرنله که به این صورت تعریف میشه. یه مثال ساده بخوام بگم اینه که فرض کنید شما دو تا تابع ورودی دارید، یعنی دو دایمنشنتون دوه، اینا رو میخواید ببرید توی دایمنشن بالاتر
دارن میبرن بالاتر. میگن x پرایم جدید رو بگو x یک به قوه 2 x پرایم 2 رو بگو که x 2 به قوه 2. اینو اینجوری تعریف کن. این تابع پولینومیاله دیگه، همش اینجوریه دیگه. اینجوریه که a1 x a2 حالا هست، یعنی چند جمله‌ایه، منظورم اینه که چند جمله‌ایه و تابع ساین رو به دست می‌بینی شبیه نورال نته، یعنی خود کرنل، خود این کرنل که بردن تو فضای داده میشه بالاتر، خود یعنی از حالت خطی شما دارید به یه حالت غیر خطی بردید که حالا بعدا توضیح میدم که خود نورال نت هم داره همین. پی شماتیکی از اینه که اصلا حالا مثلا چیکار میکنه کرنل. خب یه مسئله مهمی که خیلی توی روش‌های ماشین لرنینگ می‌بینید اینه که راجع به اوورفیتینگ و از این چیزا دو تا مسئله وجود داره توی روش‌های ماشین لرنینگ، یکی اوورفیتینگ یه دونه آندرفیتینگ. آندرفیتینگ وقتی اتفاق میفته که دیتاهای شما خیلی پیچیده است و شما میاد با یه خط میخواید مدل کنید. از هم دیتا هم خطای ترینینگتون زیاده، هم خطای تستتون زیاده. اصولا این اتفاق نمیفته، حالا ما چون میبینیم دیتا پیچیده است و میایم یه چیز پیچیده. اصولا آندرفیتینگ اتفاق میفته که حالا یعنی چی؟ یعنی که شما حالا دیتاهاتون فرض کنید دیتاهاتون این مدلیه و میبینید که منحنیش سینوسه. خب حالا من اینو مدل کنم. نگاه کنید. فرض میکنم که خطم خط صفر میشه، یعنی میخوام با یه چند جمله مدلش کنم و امی که در نظر گرفتم میگم توان چیزه، توان ایکس همه که آخرش اما میگیرم صفر یه خط میشه و میبینم که فقط 3 تا مثلا خیلی خطای ترینینگ هم زیاده. خب اما میکنم یه خط به من میده، یه خط دوباره بعضی دیتاها میس لیبل شدن و خطای ترینینگ زیاده. اما میکنم 3 میبینم که یعنی با یه 3 جمله‌ای یه چند جمله‌ای در 3 میبینم که داره درست‌تر تقریبا فیت میشه. ولی بعضی دیتاها حالا مثلا میس لیبل شدن. ببینید اصولا مهم اینه که من خطا رو پیدا کنم که از این خط چقدر. حالا اونقدر زیاد نیست. حالا اینو میکنم 9 کامل از همه نقاط رو بود. خب در حالی که ولی منحنی شبیه سینوس بوده، ولی ببینید چقدر پیچیده شده و همه دیتای ترینینگ من درست کلاسیفای میشن و خطای ترینینگ من به 0 میاد. اما دیتای جدیدی به فرض بیاد اینجا، این خیلی خطای تست داره قبله. حالا ما نشون بدیم بر اساس این و ارورمون وقتی 0 بود هم خطای ترینینگ زیاد بود، هم خطای تست بود که آندرفیتینگ بود. بعد زیاد کردیم ما تا رسیدیم به مثلا هولوش به فرض بین 3 تا 8 اینا خطای ترینینگ و خطای تست تقریبا شبیه هم دیگه بودن. اما کردیم 9 خطای ترینینگمون شد 0 ولی خطای تستمون یهو خیلی رفت بالا، چون چند جمله‌ای طراحی کردیم خیلی پیچیده بود و وقتی یه دیتا جدید اومد اشتباه کلاسیفای می‌کرد که حالا ما باید در اوورفیتینگ جلوگیری کنیم یا حالا یه سری روش‌ها وجود داره. روش‌ها وجود داره چیه؟ یکی میگه که تعداد دیتا ترینینگی که در نظر می‌گیری سعی کن زیاد باشه که مدل تو بتونی درست تحلیل بزنی. یا میگه روی تابع لاس فانکشن تو کار کن که تابع لاس فانکشن تو درست طراحی کنی. یا اگه نالج قبلی داری در مورد دیتاها و توضیحشون اونا رو استفاده کنی. میخوای جای صندلی بگیری؟ اما اینکه حالا این مدل رو هم گفتم دیتاها رو یه جوری در نظر بگیر که مدل اوورفیت نشه فلان و بسان. حالا اینکه این چجوری این کار رو انجام میدیم ما مفهوم وجود داره به نام کراس ولیدیشن. کراس ولیدیشن چی میگه؟ میگه آقا تو همه دیتاهای ترینینگ تو استفاده نکن، یا یه بخشی از دیتاهای ترینینگ تو بگو ولیدیشن، دیتاهای ولیدیشن دیتا ست، یعنی ست ولیدیشن در نظر بگیر و اوالویت کنید هر متدتون. کراس ولیدیشن که حالا بخوام بگم که یه روش مثلا تو
میگه بیا دیتا تو به فولدهای مختلفی تقسیم بندی کن. به فولدهای مختلف تقسیم کن. حالا فرض کن اینجا کیس رو گرفته 4 و تو هر دفعه اون یه پارت رو بگیری دیتای والیدیشن و بقیه‌اش رو بگیری دیتای ترینینگ. اصولا دیتا ست رو اینجوری وقتی یه دیتا ست رو من میدم من 70% رو میگم ترینینگ، 30% رو میگیرم تست. اما این 30% همیشه یه بخش ثابتی از دیتا نیست. باید شافلینگ انجام بدم که مدلم اوورفیت نشه روی یه بخشی از دیتا. یه بخش دوم حالا میگیرم اوالیویشن، سکندار رو میگیرم ترینینگ، حالا همینجوری تا مثلا فرض کنید ایتریشن هم مثلا میذارم 10 بار تکرار بشه. خب بگذاریم سریع برسیم. سوالی نیست تا تو در کنیم. اوکی. برسیم به ترانسفر لرنینگ. ترانسفر لرنینگ اصلا بیس اولش از کجا اومد؟ آیدهش از کجا اومد؟ مثلا میگفتم بچه وقتی یاد میگیره یه چیزی سیبه سریعتر یاد میگیره گلابی رو. یعنی یه دانشی رو یاد میگیره که میاد تو حوزه دیگه. یا وقتی شما به فرض میخواید ساز یاد بگیرید، کمانچه بلدی، میخواید بیاید پیانو یاد بگیرید. از کسی که هیچ دانشی راجع به ساز نداره شما سریعتر یاد میگیرید. با اینکه کمانچه و پیانو زمین تا آسمون با هم دیگه فرق میکنه. ولی مغز انسان میتونه دانشی که یاد گرفته رو بیاد ترانسفر کنه به یک حوزه‌ای که متفاوته ولی ربط داره، خیلی هم پرت نیست. مثلا تو ایمیج فرض کنید شما به سیستم به کامپیوترتون یاد دادید که چجوری کت رو بیاد کلاسیفای کنید. مدل‌های مختلفی از گربه برام دادید. حالا میخواید به سیستم بگید که بیا آقا پلنگ برای من کلاسیفای کن. پلنگ و گربه زمین تا آسمون با هم فرق دارن دیگه. ولی سیستمی که روی گربه ترین شده روی پلنگ هم خوب یاد میگیره. دقیقاً همین که میتونه نالج رو ترانسفر کنه. یادتونه گفتم از یک دیستریبیوشن اومده باشن دیتاهای ماشین لرنینگ. یعنی الگوریتم‌های ماشین لرنینگ یه فرضشون اینه که از یک دیستریبیوشن. ولی دیستریبیوشن دیتاهای حالا اگه من بردارم دیستریبیوشنش رو ببرم توی یه فضای حال پیچری که در آوردم نشون داده میشه که دیستریبیوشن گربه و پلنگه خیلی با هم دیگه فرق می‌کنه. پس روش مرسوم ماشین لرنینگ چی میگن؟ میگن که واسه هر سیستمی که جدا داریم من لرنینگ جدایی طراحی می‌کنم و هم هر چون دیستریبیوشنش یکی نیست. اما توی ترانسفر لرنینگ میگه که من از یک سیستمی که آموزش دادم یه نالجی استخراج می‌کنم و این نالج رو ترانسفر می‌کنم به یک حوزه دیگه. تعریف آفیشیال یعنی تعریف رسمی ترانسفر لرنینگ چی میگه؟ میگه من به سیستم این قابلیت رو باید بدم که اولا نالج رو تشخیص بده و بعد بیاد اینو ترانسفر کنه به یک تسک جدید. توی ترانسفر لرنینگ دو تا مفهوم معرفی میشه به نام دامین و تسک. دامین همون ایکسای من هستن و تسک همون پایای من. حالا این شامل یه مجموعه به نام یعنی توضیحشون هم در نظر گرفته میشه و این هم طابق پردیکشنی که من در نظر میگیرم که به حساب. میگه که و فرض کنیم گربه رو من میگیرم سورس، دیتای من ترین شده، دیتای لیبلر دادم، ماشینم ترین شده و کلاسیفایر هم در اومده و یه دیتا تارگتی دارم که همون پلنگه باشه و میخوام اینا رو من کلاسیفای کنم. سورس و تارگت با هم دیگه فرق دارن دیگه. میگه تو سیستمت فرضمون اینه که هم DNS فرق کنه با DT سورس و تارگت، هم تسکش فرق کنه، هم تسکاش فرق کنه، هم دامیناش فرق کنه. حالا ترانسفر لرنینگ بر اساس اینکه حالا تو سورس و تارگت لیبل وجود داره، لیبل وجود نداره، تسکا یکیه یا دامینا یکیه تعامل میشه. مثال بزنم یه ذره شهود آدم پیدا کنه. منظورم چیه؟ فرض کنید این سورس همه دیتاش اینجوریه و من کلاسیفایرم طراحی کردم. تارگت هم دیستریبیوشنش متفاوته، کلاسیفایرش اون شکلیه.
من نمیتونم مستقیما این کلاسیفایر که ترین کردم و اونجا بیام اپلای کنم، چون دیستریبیوشن ها متفاوته و خطایی که به دست میارم خیلی زیاده. بر اساس گفتم بر اساس اینکه لیبل وجود داره، لیبل وجود نداره، دامنا یکیه یا تسکا یکیه، ترانسفر لرنینگ به چند تا پارت تقسیم میشه. اینداکتیو، ترانسداکتیو و آنسوپروایزد. تو ترادیشنال ماشین لرنینگ سورس و تارگت دامیناش یکی بودن، تسکا هم یکی بودن. تو ترانسداکتیو سورس دامینا یکی هن، اما تسکا فرق میکنن. مثالش چیه؟ مثالش فرض کنید برم دوباره تو سیگنال مغز. فرض کنید من از یک آدمی وجود داره که این آدم هم سیجر داره، هم سر داره، هم فرض کنید بایپولاره، خب؟ و هم اوتیزم داره. این آدم یادم کلا فرزند داره. این آدم یه آدمه، سیگنال مغزیش فرق نمیکنه، یعنی مختص خودشه، ولی تسکا فرق میکنه. فیچرهایی که توی سیجر وجود داره توی بایپولار یه چیز دیگه است. من تو بایپولار باید دنبال یه فیچرهای دیگه باشم و توی اوتیزم دنبال یه فیچرهای دیگه و با سر متفاوت، یعنی تسکای من فرق میکنه. تو ترانسداکتیو دامین ها متفاوته اما تسکا یکیه که ما خودمون بیشتر روی این تمرکز میکنیم. مثالش اینه که همین تسکا BCI دارم، روی سر استیون هاکینز طراحی شده، حالا میخوام ببرم بیارم تو سر خودم، میخوام برای من کار کنم. اینه که دامین ها متفاوتن، من و اون آدم با هم فرق میکنیم، نتیجتا سیگنالامون با هم فرق میکنه، اما تصویری که انجام میدیم تصویر روزمره است. داریم تایپ میکنیم دو نفرمون، داریم مثلا به فرض صحبت میکنیم، میخوایم بگیم که آب بیار فلانی برام، یه چیزو حرکت میکنیم. این تصویر میگیم. این بیماری‌های روانشناختی رو مثال زدیم. می‌خواستم ببینم الان روش‌های مختلف مثلا برای EEG اینها رو خوب از هم جدا می‌کنه. بعضی بایپولار و اسکیزوفرنی و روانمندی‌ها رو نسبتاً من راجع به سر کار می‌کنم خودم و خیلی چون اینا معمولاً نشونه‌های مشخص دیسکریمینیتیوی نسبت به هم ندارن. و باید از دقت روانشناس ما هم تونستیم فراتر بریم با تشخیص EEG. از دقت روانشناس گراند تروث ما هدفمون اینه که به اون نزدیک بشیم. یه انسان از اون فراتر طبیعتا نمیتونیم بریم. هدف اینه که من بتونم یک کامپیوتر طراحی کنم که حالا سیگنال مغزی به فرض شما رو گرفتم، بگم که آقا شما بایپولار داری، اسکیزوفرنی داری یا مثلا اوتیسم داری، در حالی که علائمش شاید از نظر آدم‌هایی که اطراف ما هستن یکی باشن. آدمی که به فرض مثلا اوتیسم داره با کسی که افسردگی داره علائمش شاید شبیه همدیگه باشن ولی دو تا بیماری جدا هستن و خب کامپیوتر باید اینو یاد بگیره. اما پس روی EEG به دقت قابل قبولی برای تشخیص اینا رسیدیم. نسبتاً میگم من خیلی شاید اطلاعات ندارم راجع به بیماری مثلا اسکیزوفرنی و بایپولار و اینها، ولی خودم که راجع به سر کار می‌کنم، یعنی شنیدم، یعنی دیدم که آدم‌ها که کار می‌کنن راضی بودن از عملکرد سیستمشون. ولی همین که تز من اصلا تایتل این سمینار اینه که اکراس سابجکت ما این کارا رو انجام بدیم. اکراس انجام دادنش داستان داره چون سیگنال‌ها با هم فرق می‌کنن. یعنی شما نمی‌تونید به فیچری که برای یه آدم کار می‌کنه ممکنه برای یه آدم دیگه کار نکنه. آنسوپروایزد هم میگه هم دامین ها متفاوتن هم تسکا متفاوتن که این خودش اصلا یه داستان یه چالنجینگ کلا اساسیه توی کامیونیتی ترانسفر. یه اوورویو داشته باشم برای روش ترانسفر. گفتم بر اساس لیبل هم توابندی میشن دیگه. اگه بر اساس اونجا من توابندی فقط بر اساس سورس و تارگت، سورس و بر اساس دامین و تسکا. اگه بخوام بر اساس لیبل کلاسیفای کنم، اگه اینجوری توابندی میشه ترانسفر لرنینگ که اگه به فرض من اینو در نظر بگیرم که سورسه و اینو در نظر بگیرم تارگته، اگه اینجا کلا لیبل داریم، تو سورس اینه که ما لیبل داریم. حالا اینکه تو تارگت لیبل داریم یا نه، روش‌ها تقسیم بندی میشن.
اگه کم لیبل داشتی به فرض شما 250 تا دیتا دارید، دیتا ست دارید تارگت، از این 250 تا اگه فقط 10 تاش لیبل داشت و در اختیار من بود و 240 تاش آن لیبل دار بود، این میشه اینداکتیو. یعنی یه سری دیتای ترینینگ خیلی کم دارم. تو ترانسلاکتیو اصلا لیبل ندارم توی حوزه تارگت هم و تو آن سوپروایز فرض میکنه که سورس هم لیبل نداره، هم سورس لیبل نداره هم تارگت لیبل. بیشتر تمرکزها بر روی ترانسلاکتیوه، هم از جهت توانمندی دامین ها و تسک ها، هم از نظر اینکه لیبل داره، چون اصولا ما یه سری دیتا ترینینگ به ما در اختیارمون میذارن. حالا ممکنه که آدمه فرق کنه، تسک فرق کنه، مثل همون گربه و پلنگه. بیشتر تمرکزها روی چالش هایی که وجود داره روی ترانسلاکتیو ترانسفر که اسم دیگرش تو پیپر ها ممکنه بخونی دامین ادپتیشن، یعنی فرض میکنن تسکا یکیه، دامین ها فقط فرق میکنه و میخوان دامین ها رو با هم تطبیق بدن و شبیه هم بکنن. اپروچی که برای ترانسفر لرنینگ وجود داره یکی اینستنس ترانسفره که میگه چی؟ میگه تو بیا این فرض کن که این دیستریبیوشنش پی اس ایکسه، بعدی پی تی ایکسه، دیستریبیوشنشون هم یکی نیست. میگه تو بیا میخوای هدف چیه؟ میخوای لاس فانکشن رو تو حوزه تارگت مینیمایز کنی دیگه، درسته؟ ایکس تی و وای تی. میگه بیا نمونه های تو این لاس فانکشن رو نداری، میگه بیا چیکار کن؟ میگه بیا دیتای تست، دیتای تارگت تو وزدهی کن، با یه ضریبی وزدهی کن. فرض کنید که من با این ضریب وزدهی کنم، قبول دارید حالا این دیتا ست جدیدی که من دارم توضیح شبیه پی اسه، چون این حالا اگه پی تی بشه این بازمیره شبیه پی اس بشه، قبوله؟ توضیح شبیه پی اس میشه و نتیجتا من میتونم از کلاسیفیکیشنی که اینجا ترین کردم بیام در حوزه تارگت استفاده کنم. پس یه الگوریتم میگه که بیام نمونه ها رو وزدهی کنم. فیچر رپرزنتیشن چی میگه؟ فیچر رپرزنتیشن میگه که همون دیپ لرنینگی که گفتم، میگه سعی کن یه فیچری پیدا کنی، یه الگوریتمی برای رپرزنت کردن دیتاهات پیدا کنی که روباست باشه بین هم. حالا این خودش خیلی مسئله سختیه. حالا دیپ لرنینگ خیلی توی این حوزه کار بود، یعنی اصولا میگن که دیپ لرنینگ توش خودش ترانسفر لرنینگه. چرا؟ چون میاد این فیچر رپرزنتیشن رو انجام میده و من چیزی که حاصل به دست میارم اینه که روباسته. ببخشید مثلا اون پی تی رو فضای تارگت رو شما فرض میگیرید که دارید؟ دیتاهاشو دارن دیگه. دیتاهاشو دارید. لیبلشو ممکنه نباشه. اون پی اس آی ایکس یا کلا پی اس ایکس چیز عجیب نیست که این ثابت نمیشه این تصویر. مقدار پی اس آی ایکس یعنی به ازای هر سامپل. هر سامپل. به ازای هر سامپل. هر سامپل رو نگردیم دیگه. یه الگوریتم دیگه وجود داره که میگه مدل تو بیا ترانسفر کن. میگه دوباره این میره حالا تو دیپ لرنینگ بیشتر توضیح میگه که چی؟ میگه پارامترهایی که مشترکه ممکنه تو یک SVM طراحی کنی برای دیتای سورسه که این پارامترهای SVM بتونه برای تارگتت هم کار کنه. و یه بخشی هم که میگه بیا ارتباط بین سورس و تارگت رو پیدا کن که خودش دوباره همین یه مپینگی پیدا کن که این تناسب رو مدل کنه برای. یه مسئله که وجود داره تو ترانسفر لرنینگ اینه که من الان دارم هر چی صحبت کردم این بود که
حالا از اینفورمیشنی که از سورس در میاری بیا در مورد تارگت استفاده. اما این همیشه صادق نیست. ممکنه اصلا سورس شما نه تنها پرفورمنس رو خوب نکنه بلکه پرفورمنس رو بد کنه، یا خود همه دیتا ست نه ولی یه بخشی از دیتا ست تو حوزه سورس ممکنه پرفورمنس رو کم کنه چون خیلی دیتاهای پرسی به فرض داره. میگه چیکار کن؟ میگه بیا سیمیلاریتی رو فرض کنید. حالا من اصولا سینگل سورس سینگل تارگت رو بحث می‌کنم. فرض کنید سینگل سورس سینگل تارگت نباشم. فرض کنید من یه عالمه سابجکت دارم. فرض کنید 5 نفر اومدن، من دیتا ستشون رو ایمپورت کردم، دیتاهای ایجیشون رو دارم و حالا میخوام که یه تارگت، حالا فرض کنید من خودم جدید میرم وارد هاسپیتال میشم، قراره اون سیستم رو برام تعریف کنم. فرض کنید گفتم یه سابجکت، دو سابجکت و فرض کنید این تا سابجکت و من سابجکت تارگت هستم، همون دامین تارگت هم. میگه همه این آدم ها ممکنه به تو ربط نداشته باشن. ممکنه یه مثال بزنم. مثالش اینه که ضربان قلب بعضی بالاه بدون هیچ دلیل. اون آدم مریضی نیست، ضربان قلبش کلا بالا. ضربان قلب عادی آدمو بین مثلا 80 تا 100. این آدم ضربان قلبی عادیش 110. از نظر اگه من میام دیتا این واسه این آدم حالت نرمال 110 ولی واسه یه آدم دیگه 110 خیلی وحشتناکه و خب این آدم انگار مثلا یه مریضی داره. این نشون میده که آقا این آدمی که حالا ضربان قلبش اون شکلیه آدم مناسبی برای اینکه من نالج در بیارم ترانسفر کنم به حوزه تارگتم نیستش. چیکار کنم؟ باید بیام از سیمیلاریتی و تناسب بین این سورس هایی که در اختیار دارم، این دو مالتی سورسه، تناسبش رو باید بیام در بیارم که آقا اینا چقدر شبیه هم دیگه هست. یه روش وجود داره به نام MMD که تفاوت بین دیستریبیوشن ها رو حساب میکنه، دیستنس بین دیستریبیوشن ها رو حساب میکنه. من میتونم بر اساس این MMD بگم که آقا ببین دیستریبیوشن تارگت چقدر شبیه سورسته. اگه این دیستنس زیاد بود، یعنی از هم دیگه خیلی دور بودن، تو این یه وزنی که میخوای در نظر بگیری رو بگیر یک تقسیم بر MMD. اگه MMD زیاد بود تأثیر این سورس کم بشه و اگه MMD کم بود تأثیر اون سورس زیاد بشه. روشی که وجود داره تو اینداکتیو ترانسفر ادوبوسته که یه سری فرض‌ها داره که میگه فضای فیچرت یکی باشه، همون فرض دیستریبیوشن ها یکی نیست. بیا همون به صورت ایتراتیو هی ریلیت کن چیزا نمونه‌های حوزه سورس که بدونی که چه نمونه‌هایی بدن و تاثیر بدی دارن و چه نمونه‌هایی تاثیر خوب دارن. بعضی نمونه‌ها رو بیشتر کنی و ببرید هی ایتریشن رو تکرار میکنه تا بتونه به یک کلاسیفیکیشن خوب برسه. روش دیگه که وجود داره اینه که مثلا میگه دیتایی که نیست لیبل شدن رو بیا ریموو کن و حالا بر اساس اینکه کاندیشنال پروبابیلیتی چیه. یه چیزی بگم که حالا که من نگفتمش اینه که من میگم گفتم پیه SXR پیه TXR ولی در واقعیت من باید چه تخمین بزنم؟ جوینت دیستریبیوشن رو، یعنی پیه SXI و YI چون اون دیتا هایی که اومدن تو اون فضا لیبلاشون هم مهم بودن دیگه، از خود دیتا فقط نمیدن و این هم پیه TXI و YI. اما مشکل چیه؟ مشکل اینه که من لیبل رو تو حوزه تارگت ندارم. اگه چه حالت ترانزکتیو رو در نظر بگیرم یا حالت اینداکتیو هم لیبل ها انقدر کمه که من نمیتونم تخمین درستی از دیستریبیوشن بزنم و اصولا میان اینو ساده میکنن به حالا به این کس یه روشی هم که وجود داره اینه که از اکتیو
روش‌های SVM استفاده می‌کنن و تو SVM یه سری دیتا رو بهش میدن، دیتاهایی میگن دیتاهای کمکی هستن که از حوزه سورس اومدن تو پرفورمنس رو خوب. تو این تاکتیک گفتم شما یه سری لیبل کم دارید، یه کلاسیفیکیشن طراحی می‌کنید، اما کلاسیفیکیشن‌ها خوب کار نمی‌کنه چون فقط دیتا خیلی کمی دارید. و نتیجتاً از دیتاهای دیگه استفاده می‌کنن برای اینکه بتونن اون تارگت رو خوب کلاسیفایر SVM که حالا طراحی می‌کنن خوب طراحی کنن. تو ترانزاکتیو همین مسئله‌ای که گفتم که تخمین PSXI به PTXI هسته، این مسئله تخمین یه حوزه ایمپورتنس بهش میگن ایمپورتنس سامپلینگ که خیلی روش‌های معروفی توی سیگنال پروسسینگ و توی اینفورمیشن تئوری و اطلاعات. حالا این کسره رو چجوری تخمین بزنم؟ خودش کار آسونی نیست. چرا؟ چون شما نمیتونید اگه دیتاهاتون به فرض های دایمنشن باشن، شما نمیتونید توضیح رو اصلا در بیارید. به دست آوردن خود اون توضیح سخته. اینا که ریاضیاته به این میگن ایمپورتنس سامپلینگ توضیح دادم. بعضی روش‌ها میگن که بیا اینا جدا جدا تخمین بزن بعد اون کسره رو به دست بیار. که گفتم سخته چون اگه های دایمنشن باشه داستان. یه سری ها میگن بیا از یک سری کلاسیفایر استفاده کن، این کسره رو مستقیما یاد بده که این پروبابیلیتی ریشیوه. روش‌هایی که خیلی محبوبن این روشه KNN میگه ببر تو فضای کرنل و اونجا سعی کن به جای اینکه حالا اینا رو جدا جدا تخمین بزنی، کسره رو تخمین بزنی یکو. و تئوریش هم به همون MMD که گفتم ربط داره. MMD هم فاصله دیستریبیوشن ها رو تو فضای کرنل اضافه. ببینید اینجا من یه شماتیک نشون دادم ترانسفر لرنینگ رو. حالا نوشتم سابجکت چون کار خودم مثلا سیگنال بوده. پس فرض کنید که یه آدم میاد دیتاهاش این شکلیه، یه آدم دیگه دیتاهاش این شکلیه، این کلاسیفیکیشنی که اینجا طراحی شده اونجا خوب کار نمی‌کنه و ما با روش‌های ایمپورتنس سامپلینگ دیستریبیوشن ها رو شبیه هم می‌گن، یعنی سعی می‌کنیم اینا رو یه مپینگی انجام بدیم که اونا روی هم فیت بشن. یه ریویو رو کنم روی روش یعنی یه آیدیاهایی بدم که از اون ترانسفر لرنینگ دارن چه کار ترانسفر لرنینگ دارن چه کاری می‌کنن. فرض کنید شما باید تشخیص درد بدید از روی ایمیج. آدم‌ها وقتی درد دارن یکی ممکنه ابروهاش تمومی بشه، یکی کنار چشاش خیلی جمع میشه، یکی مثلا ممکنه پوکر فیس باشه یا مثلا مدل‌های مختلفی از چهره‌ای چون آدم‌ها حتی خنده‌هاشون مثلا یکی خیلی مثلا میخنده، مثلا فرض کنید خیلی مثلا چون میافته تو صورتش رو فلان. من این تا سابجکت دارم، یه سابجکت جدید میاد و میخوام مدلم برای اینم بکنم. فرض میکنم که دیستریبیوشن‌هاش این شکلیه. این D1 D2 تا D. آیدیا چیه؟ آیدیا میگه که بیا برای هر آدم SVM رو طراحی کن. خب حالا این SVM یا هر کلاسیفیکیشنی که میگی رو طراحی کن. بعد بیا ارتباط بین کلاسیفیکیشن، پارامترهای کلاسیفیکیشن با توضیح تو پیدا کن. خب چجوری پیدا کنم؟ میده بگه هم توضیح ها رو میگه یه مدلی بساز که اگه من P دادم P X دادم به من خروجی پارامترهای کلاسیفیکیشن هم بده. حالا اگه SVM باشه به شما W رو B رو باید بده. درسته؟ این مدل رو بیا بساز با رگرشن که تو P رو میدی و SVM رو داری. خیلی مسئله ساده نیست چون خود این که در آوردن داستان اصولا حالا میبرن تو فضای دوره کرنل و
از این داستان ها و در نهایت وقتی این مدل ترین شد، وقتی من اینو خواست به دست آوردم، دیتای جدید میاد، آدم جدیدی میاد، من پی اینو در میارم و میدم به این و به من SVM درست این آدم رو میده. آیدیاشون این بوده که این ما بیایم با دیتای ترینینگمون که داریم از چند تا آدم بتونیم این مدل رو در بیاریم. حالا این مثلا برای تشخیص درد بوده. اینو اومدن توی سیگنال‌های مغزی هم زدم و نسبتاً جوابای خوبی گرفتم. حالا تو اینا هم که توضیحش عبور کنیم. یه آیدیای دیگه چیه؟ یه آیدیای اینه که برای هر کدوم یه SVM جداشو طراحی کن. به جایی که دیگه اون مدل رو یاد بدی، یعنی ما خودمون کار کردیم. چون دوباره به دست آوردن توضیح‌ها سخته و اینا داستان داره و اینکه حالا چجوری اون مدل کار میکنه، یعنی چجوری ارتباط بین توضیح و پارامترهای کلاسیفیکیشن هم در بیارن، کلاسیفایر هم در بیارن، خودش داستان داره. بیا چیکار کن، بیا برای هر تسکی، برای هر دامینی که داری SVMش رو طراحی کن. حالا این SVM ها رو با هم کامباین کن، اما با یک ضریب درستی که این ضریب درسته رو گفتم مثلا اینجا یک بر روی MMD تعریف می‌کنیم که ببین یعنی توضیح ها رو داریم در نظر می‌گیریم. اگه این توضیحش به اون نزدیک‌تر بود، یعنی دیستنسش رو تو فضای کرنل حساب کن، دیستنس بین دیستریبیوشن ها رو اگه نزدیک‌تر بودن به هم ضریب رو زیاد کن، اگه از هم دور بودن ضریب رو کم. خب این هم ریاضیاتشه که حالا مسئله نیست. وقت اون خروجیش چی میشه؟ یه SVM جدید؟ یه SVM جدیدی میشه که انگار کامبینیشن اون SVM هاست. وقت میتونه به درد درست کار میکنه. چون شما اینفورمیشن رو دارید انتقال میدید دیگه. از این پارامترهایی که یاد گرفته شده برای حوزه به فرض یک مثلا استفاده میکنید، اینا با هم دیگه فرض کنید یک جمع خط مثلا W جدیدی که به دست میاری، مثلا به فرض گاما یک W و علاوه گاما دو W و علاوه شما دیستام که با خیلی فرق داره که اون دیستریبیوشن ها با هم خیلی فرق داره. اینا بر اساس دیستریبیوشن ها تعیین میشن. ولی در حال هرش باید این SVM میتونه که همین دیستریبیوشن ها جواب خوبی بده، نه؟ یعنی برای چی داریم اینو به دستش میاریم این جنرال SVM که داریم؟ خیلی چه کاری برای من انجام بده؟ اگه یه دیتای جدیدی اومد بر اساس اون آدم‌هایی که قبلا داشتیم، تسکا خیلی آدم‌ها به هم دیگه ربط دارن. حالا منظورم سیمیلاریتیشون رو یه کمی شبیه ممکنه باشن، اما ممکنه سیمیلاریتیشون فرق کنه. ما این سیمیلاریتی رو بر اساس این ضریبه تعیین می‌کنیم. اگه مثلا سیگنال مغزی من با سیگنال مغزی شما من دیدم توضیحات شبیه هم دیگه بود، ضریب این انقدر زیاد میشه که این بیشتر این تشکیل میده تا بقیه. یعنی خود اینکه اینو چجوری به دست بیاریم و ارتباطشون با توضیحات خیلی مسئله مهمه. من گفتم ریاضیاتشه که حالا ادامه بدم یا برکتش بله فیچر سلکشن، نوع فیچر چه فیچری در بیاریم. من که فیچر جان روباستم از دیپ لرنینگ، من خودم از دیپ لرنینگ سیگنال رو چی فرش میکنم؟ توضیح که توی یعنی از دیپ لرنینگ چجوری تو کار هست دیتا کلینزینگ دیتا کلینزینگ چجوری دیتا رو تمیز بکنم؟ دیتا دینویزی من تو دینویزی کار نکردم، ولی از خود دیپ لرنینگ دوباره استفاده میشه، از روش ترانسفور دیکامپوزیشن استفاده میشه. بچه من تو تز ارشدم راجع به اسپیشال فیزیکس کار کردم و ولی دیتیل اینکه چجوری دینویز میکنن من کارهایی که کردم اینه که با دیپ لرنینگ انجام دادم و یک کمی ترانسفور. حالا اگه بعد
ادامه بدم یا میخواید دارید داشته باشید؟ دارید داشته باشید. Thank you.